سلامی از دنیای خیاطی ظریفه. فقط با 2 متر پارچه میتونید این مانتو رو با یه الگوی ساده بالاتنه بدون ساسون و یه آستین ساده بدون الگو خیلی راحت تو خونه بدوزید. برای رسم الگو از انتهای سرشانه 1 تا 1.5 سانت بالاتر رفته خط سرشونه رو ادامه دادم. بعد از انتهاش نصف دور بازو رو به اندازه آزادی دلخواه به صورت قائم پایین اومدم، از پهلو 3 سانت بالاتر رفته هلال کردم. شما میتونید اندازه آستین رو کوتاه‌تر هم بگیرید. با همین الگویی که تا الان کشیدیم، با این خط سبزی که دارم رسم میکنم، شما اگه 60 سانت پارچه داشته باشید میتونید خیلی راحت یک تاپ برای خودتون بدوزید. این حلقه آستین هستش که به این شکل برش دادم. این هلال که به پهلو وصل میشه، وقتی که داریم آستین رو بست میکنیم به کارمون میاد. راحت‌تر آستین روی لباس بست میشه. آستین رو یه مستطیل گرفتم به اندازه عرض حلقه آستین و طول مورد نظر. سجاف یقه جلو و پشت رو اینطوری دوختم تا تمیز در بیاد. آموزش کاملش رو بعداً براتون فیلم میذارم. بعد به این شکل سجاف جلو رو داخل سجاف پشت قرار میدم و میدوزم. بعد به این شکل سجاف ها هم تمیز دوخته میشه و هم خیلی مرتب میشه و هیچ درزی رو شما نمیبینید. دقت کنید ببینید. حالا بعد پهلوها رو هم قرار میدم و میدوزم. من فیلم رو میذارم رو دور تون تا وقت شما تلف نشه. لای چسبم عین پارچه راه و بیراه داره. 2 طرف لای چسب رو بکشید. طرفی که کش نمیاد راه لای چسب به حساب میاد. سمت دیگه به راحتی کش میاد و پاره میشه. طرف بیراه لای چسبه. پس وقتی که میخوای لای چسب رو برش بدید حتما دقت کنید باید به راهش برش بخوره. لای چسب رو میچسبونم روی سجاف که از پارچه سفید برش دادم. بعد وصل میکنم به جلوی لباسم. من جلوی لباس رو دگمه دار کردم. ببینید این قسمت دگمه و جا دگمه است که نشون دادم. پایین مانتورم چین دادم تا لباس حالت رها و جلوه شیکتری پیدا کنه. به اندازه 2 برابر پایین لباس از پارچه برش دادم، چین کش کردم و میخوام که پایین مانتور رو چین بدم. چین رو به پایین لباسم وصل میکنم به این شکل. بعد از اینکه چین رو به پایین لباسم وصل کردم و آماده شد، میرم سراغ آستین لباس. میبینید به این شکل. آستین لباس خیلی ساده، فقط یه مستطیل برش داده بودم بلندتر قد آستین علامت زدم، سر آستینم رو چین دادم که بعد به این شکلم به حلقه آستین وصل میکنم. یه آستین ساده و بدون دردسر. کلا این مانتو خیلی ساده و راحت دوخته میشه. حالا نوبت شماست. طرح خودتون آماده کنید، شروع به دوخت کنید. برای همراهی با ما حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا هیچ ویدیوی جدید رو از دست ندید.